سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم، بفرمایید. سلام بر دکتر عزیز. سلام عزیزم، حال مبارک چطوره؟ حال شما خوبه؟ زنده باشید، تشکر. بفرمایید. دکتر عزیزم، می‌خواستم در مورد یه موضوع دیگه‌ای صحبت بکنم. سوالی رو که از خدمتتون داشتم، بحثی که خدمتتون داشتم، یه مسئله دیگه بود. منتها من واقعا جای تأسف هستش. این حالا پدر پیری هستن، مثل پدر خودم بودن، این مباحث اومدن روی ار مطرح کردن که اصلا نمیدونم قبر پیغمبر اکرم باید ویران بکنیم. شما هم تلویحا تایید کردید. من واقعا جای تعجب داره شخصیتی مثل شما که صاحب اطلاعات هستید و دارای کمالات هستید و من علمیت شما رو قبول داشتم، خیلی تعجب کردم که شما حرف ایشون رو تایید کردید. گفتید که به اصطلاح میشه گفت قبرستان بقی هیچ گنبد و بارگاهی قبلا نبوده، به اصطلاح میشه گفت مکانهایی ساخته نشده در روز قبل محمد بود، سندن الان موجود هستش در حدود 300 سال پیش موجود هستش، هم داخل موزه هایی هستش که چه در کشورهای ایران هستش چه در داخل خود اینترنت شما مراجعه بکنید تو کتب تاریخی که در میگرده به اسلام میشه گفت که تاریخ اسلام رو مطرح میکنه، تصویرها موجود هستش. من جای تعجب هست شخصیت مثل حضرت عالی به این راحتی میاد میگید که اصلا تو قبرستان بقی، یعنی اصلا سنت مسلمان ها این نبوده. برعکس اتفاقا وقتی ما مراجعه میکنیم سنت مسلمان ها این مکانهایی رو حالا میشه گفت به این حالا گستردگی شاید نبوده دابسته با این تضمیناتی که الان هستش، اما مکانهایی رو برای حفاظت از قبرها برای مواقعی که به زیارت و قبور میرفتن میخواستن زیر سایبونی باشن و اسلامش از گرما در امان باشن یا از سرما در امان باشن، مکانهایی رو اینها میساختن. میخواستم پاسخ شفاف شما رو بشنوم که حرف این حالا پدر پیرمون رو نمیدونم تأثیرات فکر وهابیت هستش که اینجوری داره رو ذهن مسلمان ها اثر میذاره که میان مستندات تاریخی و مسلمات تاریخی رو که هیچ منافاتی هم نه با آیات قرآن داره نه با روایاتی که موجود هستش و نه با عقاید دینی هیچ منافاتی نداره، میان این مطالب رو مطرح میکنن و مسلمان ها رو ذهنشون رو مشغول یک مسائل فرعی میکنن که میشه گفت که هیچ دخلی نه در اصول اعتقادات داره نه باعث میشه که مسلمان از دایره اسلام خارج بشه. ذهن مسلمان ها رو اومدن متاسفانه وهابیون درگیر یک مسائل فرعی و پوچ و واهی کردن که از مسائل اصلی رو که منتهی میشه به اتحاد جامعه مسلمان ها و کشورهای اسلامی، متاسفانه می‌بینیم کشورهای اروپایی میان در کنار هم قرار میگیرن، اتحادیه اروپا تشکیل میدن. متاسفانه ما کشورهای اسلامی به واسطه شیطنت‌هایی که بعضی از این کشورها میکنن. بسیار متشکرم. من قطع نکردم البته. بله هنوز اجازه بفرمایید. فرمایشاتون بسیار شیرینه، منتها وقت ما کمه. من تا اینجا بسنده کنم. ما به جای اینکه بیان دامن بزنیم به اختلافات و تفرقه بیان فکر بکنیم سر این قضیه که چطور کشورهای اسلامی میتونن در کنار هم قرار بگیرن و یک اتحادیه کشورهای اسلامی تشکیل بدن برای حفظ از کیان اسلام و اون به اسلام میشه گفت اقامه اون عظمت تمدن اسلامی. بسیار متشکرم. مسائل اساسی رو مطرح فرمودن، اما راجع به قبر پیغمبر 5 دقیقه بیشتر وقت نداریم. عرض شد که بله بر قبر پیغمبران هم نباید گنبد و بارگاه ساخت، اگر باشد باید خراب بشود. منتها عرض من این بود که قبر پیغمبر برش گنبد و بارگاه ساخته نشده، بر مسجده. مسجد ایب نداره بی گنبد باشه یا با گنبد. پیامبر در خونه خودش دفن شد و ما نگفتیم خونه پیامبر رو ویران بکنید. این یکی. دومی خونه که داشته اون زمان قبرستان بقی در زمان رسول خدا بود که قبرستون بود. بعدا بله چند صد سال پیش به گنبد ساختن و بارگاه ساختن، بتکدش کردن، حکومت عربستان خراب کرد این گنبد و بارگاه رو. به جا گفت این موافق قرآن بود این عمل، گفت که بتکده است و باید از بین بره و از بین برد. و الان هم جایگاه پیامبر رو مسجد النبی رو نگذاشتن تا این لحظه بتکده بشه، مردم برن سجده بکنن به قبر پیغمبر رو ببوسند و غیره و غیره. این یک. بنابراین و علاوه برادر گرامی، قبر موسی که خدا با او سخن گفت کجاست؟ قبر عیسی کجاست؟
قبر میگه خب ما که میگیم بسیار انبیاء و مرسلین بوده، تعدادشون رو قرآن ذکر نکرده، میگه 124 هزار تا بودن که از سخن بیدلیلی است البته، ولی بسیار بودند. قبرشون کجاست؟ نمیدونیم. قبر تک و توکاشون مشخصه. موسی کلیم اصلا معلوم نیست کجاست که کسی به زیارتش بره. در صحرای سینا دفن شده، همچنین هارون، همچنین میریام خواهر بزرگوارشون، درود الله تعالی بر همشون باد. قبر مرده تمام شده، نه موسی اونجاست، نه میریام اونجاست، نه هارون اونجاست، نه محمد ابن عبدالله اونجاست صلوات الله علیه. خاک شده، پوسیده، تمام شده، رفته. حتی جسد مطهرش هم محفوظ مونده باشه، جسد مطهره، جسده، یعنی هیچ نمیفهمه. وجود مقدس محمد و موسی و عیسی و نوح و دیگران و میریام و مریم و دیگران همه در بهشت و در عالم باقی است. در اونجاست خدا سعادت بده زیارتشون بکنیم به توفیق خدا. در اینجا خاک و خاکستره و تموم شده و با طبق قرآن کریم باشه. بنابراین امیدوارم مسئولان و آقایون رهبران بشنوند. در دنیا 1,500,000,000 مسلمان هست، کم و بیش همین قدره. از این هاست بین 100 تا 200 میلیون شیعه است، 1,200,000,000 سنی هست. برای که وعده ایجاد بشه برادرم، به آقایون بگید نگن بهشون حرومزاده، بگن تمام سنی ها حرومزادن و به یک، یعنی به میلیاردها مادر نسبت زنا بدن. و میدونید مجازات تومت چیه؟ به ابوبکر و عمر و اینا خوب نمیدونن، صحابه پیغمبر بودن. ابوبکر قرآن شیعه و سنی میگن آیه قرآن در موردشه، یارقار پیغمبر بوده، اون تجلیل عظیم. خب فوش ندید به گیرم که آدم بدی هم بوده، 1,200,000,300,000,000 میگن آدم خوبی بوده. فوش خواهر مادر ندید به ابوبکر و عمر، توهین بهشون نکنید، به صحابه پیغمبر. وحدت میخواید اونه، وحدت رو اینا به هم میزنن، نه ما که میگیم شیعه سنی. نه شیعه باشید نه سنی به معنایی که این همه خرافه هست و دیدیم و درخت پرستی و گنبد پرستی بارگاه پرستی. مسلمان باشید، تابع قرآن کریم باشید، به صحابه و پیروان حضرت محمد، اهم از این که از خاندانش بودن یا نبودن، از قبیلش بودن یا نبودن، از قومش بودن یا مثل سلمان فارسی از قومش نبودن، احترام بگذارید، چون قرآن ازشون تجلیل کرده. این میشه وحدت. اینکه نماز سنی ها رو آیون حضرت آیون صاحب رساله مراجع تقلید قوم و جاهای دیگه برای وحدت نمازشون رو باطل اعلام نکنید. شما میگید هر که دستشو در نماز ببنده نمازش باطله، خب از نماز این همه سنی هر پنج تا باطله، همشون اهل جهنم هست. اینا این حرفا رو بیشتر در هفته وحدت میزنید. از فرمایشات برادر گرامی بسیار متشکرم، خواهش میکنم بازم رو خط تشریف بیارن. ما به سوی وحدت اصلا عالم انسانی دعوت میکنیم که طبق قرآن یهودی و مسیحی هم بیان با ما همه یکتا پرستان خدا رو بپرستن، صلح و محبت برقرار بشود، چه برسد به این مسلمی. این آخرین بود، وقت نیست برای یکی دیگه. بله، اطلاع دادن که آخرین سوال بوده، وقت نداریم دیگه. هفته ی آینده انشاءالله در این موقع به اذن الله زیارتتون خواهیم کرد. خواهش میکنم به دیگران، دوستان، فامیل، آشنا، بله 10 شب به وقت ایران روز یک شنبه، بله اطلاع بدید که در ساعت 10 شب به وقت یک شنبه سخن خواهیم گفت. خداوند فرمایش میکند، لفظی خارج نمیشه مگر اینکه یک نگهبان آمادهی در کنارشه. همین که به دوست و رفیق و آشنا میفرمایید که همچین برنامه‌ای هست بهش گوش کن، براتون نوشته میشه در پیشگاه خدا و ثواب میبرید. یک بار دیگر اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بسیار متشکرم.